گربه همه محتوی قابلمه را برد، گوشت و نخود و دنبه و گوجه همه را برد. دیزی درونش به درک، برده که برده. ای خلق کجایید که لولو ممه را برد. یک دو بیتی پیوسته تقدیمتون میکنم به نام داستان آفرینش. در زمان آدم اندر باغ خلد، اتفاقی کرد آدم کار زشت. بعد یک گاز از درخت سیب حق، اتفاقی رانده گردید از بهشت. اتفاقی جایمان شد در زمین، اتفاقی بچه آدم شدیم. با چنین قد و قواره ناگهان، اشرف مخلوق در عالم شدیم. اتفاقی شد پدر با مادرم آشنا در آن زمانهای قدیم. بعد چندی ماجرا در ماجرا، اتفاقی ما به دنیا آمدیم. چون که در ایران به دنیا آمدیم، اتفاقی هم مسلمان گشته ایم. اتفاقی جایمان شد در بهشت، اتفاقی اهل ایمان گشته ایم. اتفاقی غربیان لاکتاب، گرچه اهل دانش و صنعت شدند، جمله اهل دوزخند و آتشند. اتفاقی مایه لعنت شدند. ما مسلمان جهان سومی، اتفاقی مانده ایم از غافله. بین ما و علم و دانش اوفتاد، 100,000 سال نوری فاصله. لیک از آنجایی که میخواهد خدا، ما به دنیا سرور و آقا شویم. اتفاقی را رقم زد در جهان، تا که از خواب جهالت پا شویم. او اراده کرد و افتاد اتفاق، خود به خود اوضاع جفت و جور شد. اتفاقی خوشگل جنتلمنی، شانس آورد و رئیس جمهور شد. در به تخته خورد و تخته بر دری، این وسط ما رند و بزلگو شدیم. تو شنیدی قصه بهلول را؟ اتفاقی شد که ما حالو شدیم.